استاد همین بعضا آدما میگن که مثلا عمر ابن عبدالعزیز و خلیفه راشدین پنجم داخل میشود. مقصد همین کمتر درباره عمر ابن عبدالعزیز یک معلومه میدید و میگه که این گپ راست است. اکنون خلافت بعد من 30 سال است حدیث است. اگر این 30 سال گیریم 2 سال حضرت ابوبکر خلافت کردند، 10 سال حضرت عمر، 12 سال شد. 12 سال حضرت عثمان رضی الله عنهم اجمعین، 12 و 12 24 سال شد. 6 سال حضرت علی، 30 سال. اگر مثلا 5 و نیم سال حضرت علی گیریم، 6 ماه حضرت حسن هم خلافت داشتن، 30 سال. بعد این الله تعالی ملکش به کسی خواهد میدهد. الکی معاویه رضی الله عنه اولین ملوک مسلمان ها بودند. معاویه که ملوک بودند، ابن عبدالعزیز هم از جمله ملوک ها هستند. لیکن واقعا یا پادشاهی عادل و یا نمونه بودند. لیکن در مرتبه و فضیلت از معاویه یا از صحابه ها بهتر نیستند. بعد صحابه ها هستند. بعد حضرت معاویه بله بهترین شاید پادشاه های مسلمان ها حضرت عمر ابن عبدالعزیز باشد که واقعا مال دولت نخوردند، حق مردم نخوردند، حتی به فرزنداشون ندادند. شنیدند که یکی از پسراشون انگشترینی 1000 درهم خرید است. 1000 درهم یعنی قریب 15-20 هزار سومان، یعنی همین قدر خرید است. شنیدند که همین خیلی در دیگر شهر بود، بعد مکتوب کردند. من شنیدم که تو یک انگشترینی 1000 درهم خریدی. اگر همین مکتوبی من به تو رفته رسید، انگشترینت را فروش و بر عوضش یک انگشترینی آهنین خر و در نقشش نویس. انگشترین در بالاش نقش دارد. انگشترین پیامبر صلی الله علیه و محمد رسول الله نقش داشت. با همون مکتوب نوشته که شد، نویسنده مهر میزدن، ختم میزدن، پچت. اصلا انگشترین نداشتن در طول حیاتشون. در آخرای حیاتشون به ملوک مکتوب کردند، به ملوک دنیا، پادشاه های دنیا، امپراتورهای روم و فارس و افریقای و همه پادشاه های دنیا مکتوب نوشتن که اسلم تسلم، اسلام بیار سلامت میمونی. یوتیک الله اجرک مرتین، الله تعالی 2 مراتب اجر میدهد. پادشاه اگر اسلام قبول کند و اسلامش نیک شود، الله 2 مراتب اجر میدهد. الله تعالی به واسطه پادشاه بسیار کارهای میکند که به واسطه قرآن نمیکند. مثلا یا حکم میبرارد، مجبوری دیگر مردم اجرا میکنند. میتوند به اسلام خدمتی کلام کند. ملک الله تعالی برایش داده است. همین نعمت الله تعالی پادشاه میتوند در راه اسلام، در راه مسلمان ها، در راه خدمت به خلقش، اصلا امیر القوم خادمه، امیر قوم خدمتگار قوم است. حضرت عمر رضی الله عنه یه وقتی که بعضی نماینده های دیگر کشور، سفیرهای دیگر کشور آمد، در حالتی در زیر درخت در زمین قاق خواب یافت. بعد ترسید، گفت که آدمی که خلیفه مسلمان ها است و همین حالتش باشد، از این آدم ترسیدن در کار. یعنی این آدم برای نفس و جان خودش مالی دولت صرف نمی کند. آن امیران که امیری کردند، در امیری هم فقیری کردند. اونا امیر بودند ولی فقیر بودند. برای خودشان از مالی دولت حلال نمیدونست. عمر ابن عبدالعزیز هم یه روز یک آس به نزدشون میداره، میکنن شمع میکشن، یک شمع دیگر را در میگیرن. حیران میشد، میگه که برای چی این کار کردی؟ میگه تو مسئله شخصی خودم کتی آمدی، پرابلمی من کتی آمدی تو. این شمع دولت است، این شمع خودم است. یعنی برای از حساب چراغ دولت، یعنی خودشان ببینید زهد و پرهیزگاریه. بنابراین در زمانشان گرگ گوسفند نمیخورد. این از کرامات الله هست برای اولیای خود. وقتی که خبری همون پسرشون هم شنیدن که انگشترین قیمت دادن، انگشترین تا فروش،
بر عوضش یک انگشترین ارزانی آهنین خرو در نقشش نویس که رحم الله امرأ عرف قدر نفسه. الله مهربانی کند بر آن آدمی که قدر خودش دانسته است. تو یک آدمی فردا بازگشت به قبر است، برای چی تو انگشترین قیمت میکنی حالا که مسلمان ها گشنه هستند، کمبغل هستند، گرسنه هستند؟ ببینید یعنی حکومت داری را و برای فرزنداشون هم از مال دولت نمی گرفتن. اونا مانند یک کمبغل بچه پایه های لوج، لباس های دریدگی کتی میگشت. وزیرها میدونید که مردمی ما هم بسیار همه خیل هستند، خوش آمدگوی، تعریف کننده، بسیاری آدم از حدش بالا میبردارند. ای شما بزرگ هستید، شما بهترین هستید، شما فرشته هستید، بسیار تعریف میکنن. مردم هم میخواد طبیعت دارن. بنابراین پیامبر صلی الله علیه و آله میگه احث التراب علی وجه مداحین، خاک پاشید بر روی تعریف کننده ها. برای آنکه یک آدم پیش سلطان میدارد، پیش پاشا میدارد، تعریف میکنه ای شما بزرگ هستید، شما با این ملت اینقدر کار کردید، اون کردید. بر روی همین آدم یک کف خاک چاشید افتاد. بعضی صحابه ها همین کار عیناً اجرا میکردن، یعنی خاک میپاشیدن. بعضی صحابه ها میگفتن که نه، مراد پیامبر صلی الله علیه و سلم خاک پاشید به معنی که هیچی نتید، آمده تعریف کرد، او تعریف بیهوده نکرد. از در آخرش میگفت که برای من زمین دهید، یا مرا به فلان وظیفه مانید، یا بچی مرا فلان کنید. یگان چی میپرسد بر عوضش، یا فلانی را گنده میکند، و یگان حاجت آمدگی است. بر عوضی همین تعریفش هیچ چیزی ندید، خاک دید. یا به دستش یک کف خاک دید، بر روش نچاشید و به دستش یک کف خاک دید که یعنی این است عوضی تعریفی تو. آدمی به تقوا باید کسی باید تعریف کند در روش زند که من تعریف نکن. خلاصه حضرت عمر ابن عبدالعزیز بعضی وزیران میگفتن که به فرزنداتون از بیت المال پول جدا کنید، اینا فرزند پادشاه هستن، چه خیلی پایلوچ میگردن، نمیداد. لیکن وقتی مرگشان اومد، بعد به پشتشان شیناندن، فرزنداشون در آورده قطار کردن در روبروشون که حضرت عمر بن عبدالعزیز به یک قول 39 ساله شده گذاشتن، یعنی جوان بودن. فرزنداشون یتیم میموند. یتیم اون فرزنده که پدرش از دنیا گذشته و حالا این کودک به بلاغت نرسیده است. یتیم های قطار کردن، لباساش دریدگی، پای افضال ندارد، کم بغل بچه پاشا. گفتن که یگان چی وصیت کنید از بیت المال، از پولی دولت وصیت کنید. در همون حالت مرگ هم گفتن که اگر اینها این کانوا صالحین فالله یتولی الصالحین، اینها اگر آینده به وای رسند و فرزندای صالح شوند، آدمهای خدا ترس و پرهیزگار شوند، الله تعالی اینها حمایه میکنه، آنها به خودش دوست میگیره، الله تعالی آنها ضایع نمیکنه. اگر اینها آینده آدمای بد شوند، من از پول دولت، از پول بیت مال مسلمان ها، از پولی که اون حقوق مسلمان ها هست، برای آدمی که گناه میکند به گناه پول جدا نمیکنم. خلاصه وصیت نکرده وفات کردم. بنابراین فرزنداشون آدم‌هایی که بعد این زندگی کردن نقل کردن که همش پولدار زندگی کرد، خیرها میکرد، سخاوت میکرد. فرزندای عمر ابن عبدالله آدمای پولدار زندگی کردن و اینا دیگه نمیترسدم از خلق. یگان جای گریز ندارد، محافظ ندارد، برای چی ترسد؟ اینا آدمو دستشون رو بوسه میکردن. همین روز پرزیدنت آستریا دیدم که در مترو گزیت خوانده راست در افسد است. به یک برادر در آستریا امام خطیب است، نوشتم که هم سما است، همین راست است یا یگان رسمی دروغ است؟ میگوید که 100% راست است. یعنی وقتی که عدالت میکند آدم، حق مردم نمیخورد، از چی ترسد؟ محافظ برای چی در کار؟ در مترو با ننشسته راست ایستاده در افسد از گزیت خونده، هیچ کس اون در رسم هم نمیگیرد خطش، برای آنکه اون خلق به چی در کار نه، برای چی خودش به پادشاه چسب کنه؟ حاجت ندارد، مزدش میرسد، زندگیش خوب، برای چی قطیبه یک طرف رسم گیرد؟ اقلا مثلا
یا رقمی بگیرد، حاجت ندارد، کار میکند، آیلکش میگیرد، زندگیش میرسد، پول زیادتی دارد و هم حقی های نخورده است، هیچ کی به کار دم نمیزند، گپم نمیزند. بنابراین اگر راهبر اگر چی کافر باشد و عدالت کند، الله تعالی به ملکش برکه میدهد. لیکن مسلمان باشد یا دعوای اسلام کند و ظالم باشد، الله تعالی ملکش میگیرد. این وعده الله است. عمر ابن عبدالعزیز واقعا نمونه است. هر کسی که راهبر است باید تاریخ عمر ابن عبدالعزیز، تاریخ حضرت عمر ابن الخطاب، حضرت ابوبکر پیش از همه، بعد از آن تاریخ حضرت عثمان، علی، حسن، اینا را خواند. اینا واقعا بزرگان این ملت هستند. چگونه با مردم کار کردند. نقل میکنن که حضرت عمر وقتی که بحران گوشت شد در مدینه، گوشت نخوردن تا گفتن روزی شکمشون آواز برد، گفتن که قرقر اولا تو قرقر، خواه قرقر کنی خواه قرقر نکنی، یعنی شکم آواز برد، گفتن که خواه آواز براری خواه آواز نبراری گوشت نمیخوری تا فرزندای مسلمانان به گوشت تامین نشود. یعنی خودشون از گوشت خوردن منع کردن تا مسلمانان به گوشت سیر نشود، من گوشت نمیخورم. یعنی این که عدالت جاری شد. در زمان حضرت عمر ابن عبدالعزیز آدم زکاتش میبرد، نمیافت یگان آدم سزاوار که گیرد زکات. عدالت کردن، حق به حقدار رسانیدن، مردم سیری و پوری شد. وعده الله تعالی هست که کدام قوم، کدام ملت اگر از الله تعالی ایمان بیارن و تقوا کنن، الله تعالی میگه که ما از زمین و از آسمان برکه میدیم. ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض. اگر اهل یک دیه، اهل یک شهر با الله تعالی ایمان بیارن و از الله تعالی ترسن همگی، ما از زمین و آسمان برایشون برکه میدیم. مفسرهای قدیم میگفتن که از آسمان باران میتیم، از زمین حاصل، لیکن از نفت بیخبر بودن. بعضی کشورهای ما شاهد شدیم وقتی که طبق شریعت عمل کردن، بازگشت به سوی الله تعالی کردن، گناه ها را ترک کردن و عبادت و به علم روی آوردن، از تگ زمین نفتی بیشمار برآمد. به جای اینکه آب اصلا چاه برای آب کافته بودن، برای آب از دیگر کشورها آدما آوردن که زمینش خشک است، 300 متر 400 متر میکنید بعد آب میبره. بعضی منطقه وقتی که آب مقصدشان آب برآوردن بود تا اینکه آب برآورند و زمین های آبیاری کنند و حاصل گیرند، از تگ زمین نفت برآمد. وعده الله هست اگر اهل یک شهر از الله تعالی ترسند، به الله تعالی ایمان بیارن، ما از زمین و آسمان برایشان برکه میدادیم. مفسرهای قدیم نفت نمیدانستند.